سلام علیکم دوستا. امروز در جای یک دوستم دو ماشاءالله اینتر خوب باغ داره دیگه شاتو ده ورده این سلکین خوب زبردست شاتو ده. خواستم که همینجی یک دانه نقل کنارم برایشم بگم که پر از عبرته. قد شما ما نقل کرده بودم که ما یک دانه دکانی کسیت فروشی داشتم دیگه امیتر مثل حسب معمول گراک میراک ما اموره دیگه یک مرتکه ریش سفید آمد که امتر در نظر ما بسیار آدمی از قیافه مافیق و آدمی بسیار سنگین و کلان معلوم شد. ای که آمد سلام کرد ما حسب معمول پیش از ای چیز اشتم چای اشتم قد نقل بسیار قد ازی خوش اخلاقی کدم بزی گفت که ما چای نمیخوایم. یک بوری بسیار گران دا جانشی بود، ریشی بسیار مقبولی سفید داشت و یک دنه کوری برک کرتی برک که بسیار اعلی کوالیتی ازو پیش د جانی رئیس جمهوری سابق افغانستان استاد برهان الدین ربانی د یک دفعه دوره کویټه هم مر دعوت کرده بود از طرف حضرت ما رفته بودم د جان از او مقص خوب کرتی وش کرده بودم کرتی برک د جان از این مرتکم بسیار اعلی کرتی برک وش کردم. یه گفته که ما خیرات میخوایم دل ما قدر سوخت باز راستی قدر دل ما سوخت دیگر ما یک 4.5 روپیه یک پاوی روپیه میدادم ایر ما 10 روپیه دادم ایر که ما 10 روپیه دادم می گریار شروع کرد دل ما دزی سوخت بسیار قدر سوخت. گفتم که تو چرا گریه منی این نام خود گفت قال نامش زیاد ما رفته. گفت ما در غزنی قاضی بودم جج بودم ما بلیه شما قوم زیاد ظلم کردم ما یال توق منم اوغنوی خود ما مرا 9 روپیه هم نمیده تو که از رای یک قصد که ما بلیه قوم تو ظلم کردم تو مرا 10 روپیه میدی. گفتم چی ظلم کردی؟ گفت در غزنی هم خوب جایداد حضرت کی بود یک اوغور توش بکدم. گفتم بیا بلیزی دعوا کو در محکمه بیا بس ما همی اولیره در دعوا قرار امیره همی جایداد را همی اولی هم دکان هر چیز کسا امیر در نام استومنم. گفت بسیار کلو جایداد حضرت ناحق در نام اوغنو کدم. بازی گو 12 کروڑی پاکستانی داشتم یک دختری جوان یک بچه ریزه قد خاتون مم جوان بود. گفت از افغانستان مهاجر شدم آمدم در کارخانوی پشاور. گفت اینجا که آمدم خوب والی کاربار کردیم دیگه خوب مفت شیشته نمیشه. گفت یک نفر سرمایدار پیدا شد قد ازی شراکت کردم یک 12 کروڑ دیگر یه انداخت بسیار کاروبار کلان اردیم شروع کردی خوب کاروبار میکردی. گفتم یک چند دیر بعد امی دختری جوان مرا امی خاتونی جوان مرا امی بچه مرا امی 12 کروڑ را امی تمام را گرفته امی مرتکه پیشاوری گفت تو طاقت بس بسیار قدر گریه کرد. گفت مردم مرا مگفت مکافات عمل مگر ما باور منه میمد ما گفتم زور دارم قاضیم ازیر دنام ازونم ازور دنام ازینم کی زورش در من میرسم. اینال تازه فهمیدم که مکافات عمل چیز رقمایی قد ظلم که ما دبلی حضرت کدم جایدادای حضرت گوره دنام اوغو کدم. گفت اونو ظلم امروز دا قسمینی رقمش ده که ناموس مرا پیسه مرا اولاد مرا تمام چیز مرا دیگه قصد برده دیگه. ما دا آخر چی باز یک ریزه نقل رقت شمگرد بونم دا کویتا دا هر کس دا جامعه خو صدها مکافات عمل را مور شما از چیم خوش کردی بسیار تازه یک آدم نما قدر تفصیل شلم مگم تمام شم بزمیش ناسن. یک آدم دا حقی دختری دیگه کس بسیار ظلم کرد او آدم دا عدالت رفتار جای رفت محکمه ای سنو زور چی نگشت 2 نفر دیگه پس پشت از این آدم استه شد امی که ظلم کرد. امو آدم که دا حقی دخترش ظلم شد دو بیچاره که هر کار کرد هیچ کار نتنیست لیکن دا 2.5 سال 3 سال امو آدم که ظلم کرد دا حقی دیگه دختری دیگه آدم
همو آدم دختری خودش هم بیوه شد، همو 2 نفر که پس از ایسته بود اردویشی جوان جوان بچهش از بین رفت. لحاظا یک باور را ما دروم که در شما ایر شعر منم که این دنیا اگر مکافات عمل نباشه مردم یک دیگه خو خام قرد منه. لحاظا هر کار که منین ایر دیات خو بگیرین که کار شما مکافات تره. خدا تمام شما رو نگاه کنه. سلامت باشین.